درود بر شما. در این ویدیو که به نوعی یک ویدیو خبری و معرفی تکنولوژی هست، میخوام شما رو با یک پدیده جدید در هوش مصنوعی که بسیار شبیه چت جی پی تی است به اسم دیپ سیک آشنا بکنم که یک هوش مصنوعی بسیار پیشرفته هست و تمام امکاناتی که چت جی پی تی در اختیار میذاره رو داره. ما خودمون تست رو انجام دادیم و به خوبی جواب میده و یه چیزی که برای ما ایرانی ها به شدت جذاب هست این هستش که بدون هیچ نوع وی پی ان و فیلتر شکن و مسائل میتونید به راحتی با زدن آدرسش روی مرورگر خودتون وارد صفحهش بشید و ازش استفاده بکنید که بسیار کار رو جذاب میکنه. شما میتونید از این هوش مصنوعی در زمینه کدنویسی، پرسش و پاسخ، حل مسئله ریاضی، هر مسئله‌ای که در زمینه فناوری حتی همین الکترونیک داشتید ازش بپرسید و به راحتی ازش استفاده بکنید. اگر آشنایی با چت جی پی تی دارید دیگه میدونید که دیپ سیک هم دقیقاً همون کار رو میکنه و حتی بعضی‌ها طبق تحلیلایی که انجام دادن کارشناسان و مهندسان در سراسر دنیا به این نتیجه رسیدند که بعضی مسائلش حتی از چت جی پی تی هم بهتر عمل میکنه. ولی خب بیاید یک نگاهی به دیپ سیک بندازیم ببینیم اصلا از کجا شروع شد و چی هستش. دیپ سیک یک مدل هوش مصنوعی پیشرفته هستش که توسط یک استارتاپ چینی در سال 2023 معرفی شد. این مدل به سرعت جای خودش رو در دنیای هوش مصنوعی پیدا کرد و به عنوان رقیب جدی برای مدل‌های معروفی مثل چت جی پی تی شناخته میشه. دیپ سیک تونسته توجه زیادی رو به خودش جلب بکنه و به خصوص در زمینه پردازش زبان طبیعی و تعاملات پیچیده به اندازه رقبای خودش برسه و حتی بعضی مسائل رو بهتر هم عمل بکنه نسبت مثلا چت جی پی تی. در اینجا می‌خوایم که یک بررسی کوتاه و اصلی رو روی ویژگی‌های هوش مصنوعی دیپ سیک داشته باشیم. ویژگی‌های کلیدی دیپ سیک چی هستش؟ مموری ترانسفورمر. حالا اونایی که با بحث برنامه‌نویسی و خصوصا برنامه‌نویسی هوش مصنوعی آشنایی دارن میدونن که بحث ترانسفورمرها بسیار بحث پیچیده و پیشرفته‌ای هستش که ما در اینجا نمی‌خوایم عمیق واردش بشیم. ولی بهتره بدونید که دیپ سیک بر پایه مموری ترانسفورمر ساخته شده که یکی از قدرتمندترین مموری‌های موجود در مدل‌های زبان هوش مصنوعی هستش. این مموری به مدل‌های هوش مصنوعی امکان پردازش داده‌ها به صورت همزمان در مقیاس‌های بزرگ رو میده که موجب کارایی بالای اونها در تجزیه و تحلیل اطلاعات میشه. داده‌های چند زبانه و چند منظوره. یکی از ویژگی‌های برجسته دیپ سیک این هستش که به طور خاص برای پردازش داده‌های چند زبانه و چند منظوره آموزش دیده. این به این معنیه که دیپ سیک میتونه به زبان‌های مختلفی حرف بزنه و پاسخ بده که خوشبختانه به خوبی و به بهترین شکل از زبان فارسی هم پشتیبانی میکنه که همونطور که دارید در این تصویر میبینید من دارم فارسی باهاش تایپ میکنم و فارسی هم پاسخ من رو میده. تولید متن طبیعی که یکی از مشخصهای هوش‌های مصنوعیه. دیپ سیک توانایی بالایی توی تولید متن‌های طبیعی داره. این مدل قادره که متونی به طور روان و منطقی تولید بکنه که مشابه با نوشتار انسانی و همون زبان محاوره‌ای هست که میتونه در زمینه‌های مختلف مثل نوشتن مقالات، ترجمه مقالات یا تولید محتواهای خلاقانه به شما کمک بکنه و مورد استفاده قرار بگیره. پاسخگویی به سوالات پیچیده از دیگر ویژگی‌هاشه. دیپ سیک میتونه به سوالات پیچیده و دقیق پاسخ بده. این قابلیت به این هوش مصنوعی امکان میده تا در زمینه‌های مختلف علمی، فرهنگی و حتی صنعتی اطلاعات دقیق و مفیدی رو ارائه بده. این یعنی که شما میتونید تو بحث الکترونیک یادگیری برنامه‌نویسی حسابی ازش استفاده کنید و پیشنهاد میکنم که تا میتونید از دیپ سیک برای بحث‌های برنامه‌نویسی سخت افزار و خصوصا بحث‌های آردوینو استفاده بکنید که اگر همه چیز خوب پیش بره و سر همین قضیه دیپ سیک غرب و شرق به هم نریزن و این سیستم‌ها بتونن به خوبی ادامه بدن کارشون رو در آینده سعی می‌کنیم که با استفاده از همین هوش‌های مصنوعی که چطور ازش استفاده کنیم برای برنامه‌نویسی سخت افزار آموزشایی رو بسازیم و تو کانال منتشر بکنیم. مورد بعدی توانایی پردازش داده‌های بومی هستش. یعنی این مدل همچنین قابلیت‌های خاصی رو توی پردازش داده‌های بومی داره. به این معنی که میتونه به طور خاص برای فرهنگ‌ها و نیازهای خاص مناطق جغرافیایی مختلف تنظیم بشه. این یعنی چی؟ مثلا اگر یک بازاریاب میخواد که کلمات کلیدی اساسی رو پیدا بکنه برای مثلا وبسایت خودش، خب که فروش بالایی داشته باشه و اون شخص مثلا ایرانی باشه و تو ایران باشه، میتونه صرفا بگه که فقط روی کلمات کلیدی فارسی و روی فرهنگ ایران کار بکنه و مبتنی بر فرهنگ ایران و زبان ایران بیاد محتوایی رو تولید بکنه، کلمات کلیدی رو ارائه بده یا استراتژی‌های بازاریابی ارائه بده که خب این قدرت این هوش مصنوعی رو میرسونه. یعنی کاملا سفارشی شده میتونید این کار رو انجام بدید. تاثیر دیپ سیک بر رقابت جهانی چی هستش؟ دیپ سیک به عنوان یک مدل هوش مصنوعی چینی میتونه به عنوان چالش جدی برای مدل‌های غربی مثل چت جی پی تی
شناخته بشه. این مدل نماینگر پیشرفت عظیم چین در زمینه هوش مصنوعی هستش و در واقع تهدیدی برای رقابت‌های جهانی توی دنیای فناوری هم محسوب میشه. چین با استفاده از دیپسیک میتونه به سرعت توانایی خودش در زمینه هوش مصنوعی رو گسترش بده و به صورت چشمگیری جایگاه خودش رو در این حوزه تقویت بکنه. بسیاری از کارشناسان بر این باور هستند که این مدل میتونه برای دیگر کشورها و به ویژه ایالات متحده تهدیدی جدی حساب بشه، چرا که توانایی‌های دیپسیک به طور قابل ملاحظه‌ای فراتر از اون چیزیه که در مدل‌های غربی موجود بودش. آیا دیپسیک میتونه رقابت با آمریکا رو تهدید بکنه؟ دیپسیک به دلیل توانمندی‌های خودش در زمینه پردازش زبان طبیعی، اطلاعات چند زبانه و تولید محتوای پیچیده میتونه واقعاً تهدیدی برای مدل‌های هوش مصنوعی آمریکایی باشه. با این حال هنوز توی بسیاری زمینه‌ها نیاز به تست و ارزیابی بیشتر داره و باید بررسی بشه و باید دید که آیا این مدل در بلند مدت هم میتونه موفقیت خودش رو حفظ بکنه و در سطح جهانی همطوری رشد داشته باشه. با این حال دیپسیک میتونه به عنوان نشونه‌ای از یک تغییر بزرگ در قدرت‌های جهانی باشه. مثلا همین چین در حال پیشرفت سریع در زمینه فناوری و هوش مصنوعی هستش و این مدل فقط یکی از گام‌های بزرگ این کشور محسوب میشه که در واقع تسلطش رو میرسونه. ولی یکی از مسائلی که واقعا میشه گفت به عنوان تهدید حساب شد برای غرب و برای رقبای خودش این بود که شرکت‌هایی مثل چت جی پی تی با پشتیبانی شرکت‌های بزرگتری مثل مایکروسافت و امثال اینها و با تزریق میلیاردها دلار پول تونست که در واقع بالا بیاد. یعنی شرکت اوپن ای آی با جذب سرمایه‌های بسیار هنگفت تونستش که چت جی پی تی رو بسازه و خب بیاره بالا. و البته خب توی مدت چند سال، یعنی خب ما میدونیم دیگه دست کم از 2-3 سال پیش، حدود 2-3 سال یا 3-4 سال پیش شروع شد بحث چت جی پی تی که دیگه شروع شد توسعه دادن و با تزریق پول زیاد اومد به جایی رسید که الان هست. ولی این استارتاپ چینی و کشور چین تونست توی مدت چند ماه و با هزینه خیلی خیلی پایین طبق اعلام خودشون که واقعا هزینه عجیبیه همون مدل هوش مصنوعی رو با حتی قدرت بیشتر از چت جی پی تی بتونن ارائه بدن. چیزی که خودشون اعلام کردن، حالا توی وبسایتشون هم هستش، هزینه‌ای که دیپسیک رو باش در واقع اجرا کردن و ساختن و بالا آوردن حدود 6 میلیون دلار هستش. حالا خب هزینه جانبی هم میتونه داشته باشه، حالا اصلا بگیم که 10 میلیون دلار، هرچند که اعلام خودشون هم 6 میلیون دلاره. حالا شما مقایسه بکنید 6 میلیون دلار با حدود 10 میلیارد دلار که حداقل هزینه برای اوپن ای آی بود چقدر فاصله داره. و مهمتر از همه این که شما میتونید از قدرت دیپسیک که برابری میکنه با چت جی پی تی پولی به رایگان استفاده کنید، یا طبق گفته وبسایت خود دیپسیک هزینه تولید توکن برای این هوش مصنوعی انقدر پایین هستش که اگر بخوایم یه مقایسه بکنیم بابت چند میلیون توکن شما اگر بخواید از چت جی پی تی استفاده کنین باید حدود 7 تا 10 دلار به اوپن ای آی بپردازین. این در حالیه که اگر بخواید از دیپسیک استفاده کنین زیر 1 دلار و در حد چند سنت خواهید پرداخت که خب اصلا قابل مقایسه هم نیستش، انقدر اصلا فاصله دارن. و همین باعث شده که دقیقاً از همین روزها، یعنی از امروز، بازار بورس آمریکا هم سقوط بسیار زیادی رو تجربه کنه موقتاً. و خب به این دلیل که خب سرمایه‌گذارا فکر می‌کردن و میشه گفت تمام فناوری دنیا، حتی شرکت‌ها و استارتاپ‌های کوچیک و بزرگ فکر می‌کردن که تمام قدرت هوش مصنوعی دست آمریکاست و دیگه غرب هستش که حرف اول رو میزنه. و به همین دلیل فکر نمی‌کردن که یه دفعه چین بتونه همچین کاری بکنه، اونم با هزینه اصلا شاید 1% هزینه‌ای که شرکت‌های غربی ازش استفاده کردن. و همین مسئله باعث شده که دیپسیک حسابی روی زبون‌ها بیفته و دیگه به اینجا برسه که مشاهده می‌کنید. اگر شما عبارت هم دیپسیک رو حتی به فارسی هم بگردید، کانال‌های مختلف دیگه‌ای میاد توی یوتیوب که میتونید حسابی ببینید و اخبارش رو دنبال بکنید. و برای اینکه بتونید شما هم استفاده بکنید از این هوش مصنوعی، من لینکش رو توی پایین بخش دیسکریپشن ویدیو قرار دادم که میتونید برید و شروع بکنید به استفاده و ببینید که چطور از شما هم تستاتون انجام بدید و ببینید که چقدر براتون کاربردی هست. خصوصا برای کسایی بیشترین کاربرد خواهد داشت که توی زمینه تولید محتوا دارن کار میکنن و آنلاین شاپ مثلا دارن، یا اینکه اگر توی بحث سخت افزار و میکروکنترلرها کار میکنید و میخواین که کدنویسی سریعتر انجام بدین، یک دستیار بسیار عالی براتون خواهد بود و روی این حساب بیشتر به درد این مدل افراد میخوره. پس برید ازش استفاده کنید و نتایج رو ببینید. که البته به عنوان حرف آخرم بگم به دلیل حملات بسیار سنگینی که به دیپسیک شده، منظورم الزاما حملات هکری نیست، حملات منظورم که مردم زیادی اومدن ازش استفاده میکنن که ببینن چطوریه، گاهن ممکنه که فیل بشه، یعنی در حین استفاده ممکنه که پاسخ نده. تو این مواقع یه رو 20 دقیقه حتی نیم ساعت صبر کنید و دوباره امتحان کنید، اصلا مشکلی نیست و به راحتی پاسختون رو میده. و خب تا اینجا هم توی تصویر اون رو مشاهده کردید.
این هم از این خبر بسیار دست اولی بود که حیفم اومد در اختیار شما نذارم و اینکه ابزارش هم در اختیارتون نذارم و استفاده نکنید. خصوصا اینکه بحث دیگه وی پی ان هم نداره و شما بدون هیچ نوع وی پی ان و فیلتر شکن میتونید ازش استفاده کنید، دیگه برای ایرانی‌ها بسیار بسیار جذابم هستش. امیدوارم که این خبر براتون مفید بوده باشه و حسابی بتونید ازش استفاده بکنید.